أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قوم امید منم جور صحتمند و سلامت باشین. در هر جایی که هستین خوش و خوشحال و بله باشم همیشه خنده باش. قوم اگه هم پیغام برای قوم داشتم و امید منم این قوم که پیغام را گوش کرده اقد دوستای شریک کنید تاکه در زیادتری قوم برسه و پیغام اسمو امروز است که برای قوم مو یک پکیج داریم از طرف وایس آف هزار نیوز ان تیم که اما خودشون خبر هستند که وایس آف هزار نیوز از گذشته 2016 تا بالا در مابین معاشره هزاره در پاکستان کار کرده است و مختلف جایا کوریج و پروگرامی پبلیک رکسمو بله سوشل میڈیا پیج کا رن مکدب و الحمدلله از گذشته یک سال کستمو سیستم و مثل سیستماتیکلی مو کار شروع کردیم و امروز کس الحمدلله وایس آف هزار نیوز از گذشته یک سال مختلف برنامه خوشی مردم رم کسمو برایش فیلم برداری و عکاسیش کردیم. امسال مو تصمیم گرفتیم که ما را کلی قوم زیادتر شریک کنیم چون که اما خودمون خبر هستند که یکی از کلانترین مشکلات امروزی معاشره از ما شما است که وقتی که یک نفر میخواد عروسی کنه خرج و مصارف از او بسیار زیاد میاد، چه در بخش فیلم برداری باشه، عکاسی باشه یا در بخش دیگه چیزا باشه در بخش عروسی دیگه. ما تصمیم گرفتیم که اگر قوما قد از ما کاری کنه که ما را برای فیلم برداری و عکاسی خوی کنه ما عکاسی و فیلم برداری قوما را در کمترین قیمت در بین کویت شهر میگیریم و نگفتن نمونه که چی بین 1000 تاون باشه چی بروز 1000 تاون باشه، یعنی علمدار رود مو حاضر هستیم در خدمت قوما هستیم. میخوایم که قد قوما در دی بخش که قوما همکاری داشته باشیم دیگه. پیکیج از مو چیز است؟ پیکیج از مو است که مو برای نکاح مو 12000 روپیه میگیریم. دو کامرا مایم، یک کامرا برای ویدیو است، یک کامرا برای فوتوگرافی است که مو از میگیریم 12000 روپیه و صرف 12000 روپیه گرفتم موجان خلاص نمونیم بلکه مو قد قوما همتی که گفتم همکاری مونیم دیگه. مو 25 تاسی دنا عکس میدیم برای البم شی 4-6 سایز و کدا زی کسمو یک فلش میدیم دیگه. یک دنا عکسی بری داماد را برای شی جور کدا فریم کدا برای دان تاخش میدیم و پیکیج برای شیرینی خوری مو کستا 20000 الی 25000 روپیه میگیریم که ما بین از مو 50 دنا عکس 4-6 سایز برای البم شی میدیم و 2 دنا عکس بری داماد را جور کدا برای دان تاخش میدیم و میتر 2 دنا فلش میدیم دیگه. بومنا برای عروسی کسمو 35,000 روپیه میگیریم و ما بین از کسمو 100 دنا عکس میدیم برای البم شی 3 دنا عکس بری داماد را جور کدا فریم کدا تاولش منیم و 2 دنا فلش میدیم و نگفتنم ما بین شیرینی خوری و عروسی کستمو 3 کامرا تا 4 کامرا میگیریم. فوتوگرافی و ویدیوگرافی قوم مونیم. قوما که خواسته باشه که روی وایس آف هزار نیوز یا وایس آف هزار استودیو که از ما رابطه کنه ما در خدمت قوم هستیم و انشالله کوشش مهمی است که ما کدی قوم همکاری داشته باشیم و امیر رسم و رواجا که ضبط زیاد شده است یکی 3 کار خیر جور شده کدی مردم قد قوم همکاری که در بهتره. قوم اگر خواسته باشه در نمبرای از ما زنگ زده ما را اطلاع داده میتونه قد از ما رابطه کده میتونه برای محافل خوشی خو. کانتکت نمبر از ما یا رابطه نمبر از ما است 0313 83 24 528. شماره واتساپ هم می است، شماره دایرکت که شما کال کده بیتنین اما می است و شما میتونین روی سوشل میڈیا پیجز از ما هم کده است قد از ما رابطه کنین روی وایس آف هزار نیوز بله فیسبوک و وایس آف هزار نیوز یوتیوب شما میتونین که قد از ما رابطه کنین دیگه. اجازه میطلبم از تمام شما امید منم که جانشم جور باشه وقتشم خوش باشه انشالله همیشه بله لبایشم خنده باشه و سلام خدا حافظ.